بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه دهم صرف درصد بیماری‌های ورم در گاو شیری خوش آمدید. در این جلسه پاستورلا ماستایتیس یکی دیگه از عوامل ایجاد کننده ورم به نام پاستورلا مورتوسیدا و مانهمیا همولیتیکا رو با هم بررسی می‌کنیم. تا آخر ویدیو با من باشید. آخر ویدیو چند تا نکته درمانی خیلی مهم که از من سوال شده رو توضیح خواهم داد. تا آخر ویدیو با من باشید. یکی دیگه از بیماری‌های ورم که با هم مرور می‌کنیم و بررسی می‌کنیم پاستورلا ماستایتیس هستش که با عامل مسبب پاستورلا مورتوسیدا و مانهمیا همولیتیکا هستش. یکی از ورم‌پستان‌های بسیار رایج با این عامل مسبب پاستورلا در میش هستش که ایجاد ورم‌پستان خیلی فوق حاد و قانقاریایی رو ایجاد میکنه که ما اینجا تو بحث ما نیست. فقط در جریان باشید که پاستورلاها بیشتر در میش ایجاد ورم‌پستان فوق حاد قانقاریایی ایجاد میکنه، ولی در گاو و بز معمولا اسپورادیک هستش، تاکیدگیر اتفاق میفته و به ندرت ما در دامداری‌های ما میبینیم ولی وجود داره. خب علائم درمانگاهیش چجوریه؟ به صورت حاد اجازه بدید من یه نکته دوباره بگم. اگر دوستانی که هنوز بر اساس علائم ظاهری، جلسه‌ای که فکر کنم سوم چهارم بودش، بر اساس علائم ظاهری ما طبقه بندی کردیم ورم‌پستان‌ها رو، خدمت شما عرض کردیم که ما بالینی یا به صورت حالا کلینیکال، ساب کلینیکال و کرونیک ما داشتیم و خود کلینیکال رو هم به صورت فوق حاد یا اکیوت و تحت حاد ما بررسی کردیم. اونجا رو علائم رو گفتیم که فوق حاد چه علائمی میتونه داشته باشه، حاد چه علائمی میتونه داشته باشه، تحت حاد معمولا علائم درمانگاهی معمولا نداره. اونها رو بررسی با هم کردیم. امیدوارم که حتما اونها رو کاملا آموخته باشید و مشاهده کرده باشید که اینجا با مشکل روبرو نشید. علائم درمانگاهی پاستورلا در گاو معمولا به صورت حاد هستش. یعنی چی؟ یعنی همراه با تب، بی‌اشتهایی، تاکیکاردی یا هارت ریت میره بالا، ضربان قلب میره بالا در داممون. معمولا شوک ناشی از توکسیسمی و یا توکسیسیتی بالای این پاستورلاها در خون ایجاد میکنه و این ممکنه منجر به زمینگیری یا سندروم حالا داونر-کاو یا زمینگیری گاو رو ما خواهیم دید در گلمون. ولی اینجا باید تشخیص تفریقی بدیم که بین علائم دیگه زمینگیری رو تشخیص تفریقی بدیم و بین این ورم‌پستان و این زمینگیری ناشی از ورم‌پستان و بیماری‌های دیگر رو کاملا از هم تشخیص تفریقی بذاریم که من توضیح خواهم داد کاملا. اما کارتیه مبتلا معمولا شدیدا متورم میشه، شیر آبکی همراه با خون خواهد بود. اما باز هم اینجا یه پرانتز باز میکنم. یادتون میاد توی استاف اورئوس ما یه توضیحاتی رو دادیم که در اونجا هم ما معمولا کارتیه ممکنه قانقاریایی بشه به صورت فوق حاد، شیر آبکی یا تبدیل به خون میشه، حباب گاز ما اونجا داریم. این دو حالت رو باید از هم تشخیص تفریقی بدیم. اینجاست که معمولا من کلینیسیان یا همکار دامپزشک محترم بنده باید بین اینها رو تشخیص تفریقی بذاره و بره به سمت درمان یا نره به سمت درمان و مسیر صحیح درمان رو انتخاب بکنه که به دامدار بهتر میتونه کمکی بکنه. پس یکی دیگه از علائم مشترک بین استاف و پاستورلا میتونه این شیر آبکی همراه با خون باشه. اونجا حباب گاز هم خارج میشه از سرپستانک که یکی از علائم اختصاصی استاف اورئوس هستش. معمولا هر 4 کارتیه مبتلا میشه. قطع تولید ترشح شیر از کارتیه رو ما داریم. یه دفعه افت شدید تولید رو ما خواهیم داشت. معمولا دام‌هایی که برن به سمت حالا درمان صحیح صورت نگیره و کرونیک بشه، مزمن بشه، معمولا بافت پستان فیبروز میشه و کاملا سفت و سنگ مانند میشه بافت پستان و یا اینکه غده پستانی کاملا آتروفی میشه و جمع میشه، کوچیک میشه نسبت به کوارترهای دیگه بافت پستان و معمولا خب در این حالت شیر یا قطع میشه یا خیلی کم به اندازه 1 استکان 2 تا استکان میبینی شیر ازش میاد و معمولا این گاو 1 کارتیه رو از دست میده. خب اینم از علائمیه که معمولا تو ذهنمون باشه.
اما یه نکته اینجا من میخوام تو پرانتز باز هم اضافه کنم خدمت شما. اگر گله هایی رو ما داریم که مشکل پنومونی، پاسترولوز و پنومونی های فوق‌حاد و حاد رو توی گله ما داریم و معمولا در این گله ها شیر یعنی دستگاه پاستوریزاتور نداریم و شیر رو مستقیم از گاو بگیریم و میدیم به گوساله ها و اینجا در گوساله هامون که از این شیر آلوده پاسترولایی تغذیه میکنن، گوساله هامون درگیر پاسترولوز میشن. پس دوباره این حالت رابطه مستقیم رو با هم مرور کنیم. کلینیسیان باید بدونه که پاسترولوز، شروع پاسترولوز در گله‌ای که پاستوریزاتور نداره و شیر رو پاستور نمیکنه و مستقیم میده و میبینه توی گوساله دونی پنومونی میره بالا، پاسترولوز زیاد میشه، به احتمال و اینو بدونه که احتمالاً برنپستان پاسترولایی داره تو گلهش زیاد میشه. اینم یک نکته از من داشته باشید. خب بریم برای تشخیص این بیماری. تشخیص این بیماری تنها راهش غیر از این که علائم درمانگاهی که میتونه با بقیه بیماری‌های برنپستانی علائم درمانگاهی مشترک باشه، بهترین کار این که شیر رو بدیم کشت و جداسازی جرم پاستورلا رو انجام بدن برامون و تشخیص قطعی رو انجام بدیم. درمان در این حالت بیماری پاستورلا ماستایتیس معمولا تجویز MC که همراه با اریترومایسین و یه سری آنتیبیوتیک های دیگه هم میتونه داشته باشه. تجویز تتراسیکلین ها ارجحیت داره نسبت به اریترومایسین. معمولا نتیجه درمان در پاستورلا ها معمولا ضعیف هستش، پس پروگنوز باز هم ضعیفه. خب یه نکته اینجا من فقط میخوام تو پرانتز به خدمت شما دوستان عزیز بگم که خیلی از دوستان به من میگن آقای دکتر چرا تو قسمت درمان که میرید شما اونجا دیگه توضیحات کامل نمیدید، پروتکل رو کامل نمیگید، شفاف نمیگید. خب یک سری مسائل و محدودیت‌هایی رو بنده دارم، نمیتونم کاملا همه مسائل رو بگم، ولی باز هم من یک جلسه در انتها، یعنی 2-3 جلسه ما دیگه انشالله بیماری‌های برنپستان رو با هم مرور میکنیم و به امید خدا یک جلسه اختصاصی میذارم برای کنترل، پیشگیری و نکات بسیار مهم در مورد سرم تراپی و درمان با چه آنتیبیوتیک هایی رو بر اساس علائم ظاهری و کلینیکال توی گله ما که اتفاق میفته و دامی که درگیر برنپستان هست من چه برخوردی باهاش داشته باشم، چه آنتیبیوتیک اونجا به ریز توضیح خواهم داد و امیدوارم تا آخر ویدیوها با من باشید، در کنار ما باشید. من توضیحات بسیار مهم و مفید رو خدمت شما خواهم داد اونجا. اما فقط اینو می‌خواستم باز هم اینجا خدمت شما تأکید کنم که می‌بینید بعضی از بیماری‌های برنپستان رو خدمت شما که توضیح دادم معمولاً گفتم پروگنوز خوبی ندارن برای درمان آنتیبیوتیکی. چی رو می‌خوام اثبات کنم؟ میخوام بگم که در برنپستان ها مهمترین نکته‌ای که باید روش فوکوس کنیم و من دامپزشک به همکارهای خودم میگم و به دامدارهای عزیزم تذکر میدم که مهمترین مسئله کنترل و پیشگیری برنپستان در گله است. وقتی که ما میبینیم دستمون بسته است و در درمان آنتیبیوتیکی و تو بهترین حالت و بهترین تشخیص ببینیم 40-50-60% حداکثر بهبودی حاصل خواهد شد، پس چرا نریم به سمت کنترل و پیشگیری که هم هزینه کمتری به دامداری وارد میکنه و هم جلوی ضررها و زیانهای فراوانی که میتونه گله ما متحمل بشه رو بگیره. خب کنترل و پیشگیری هم طبق نکاتی که در جلسات قبلی در خیلی از بیماری‌های برنپستان عرض کردیم مطابق موارد بهداشتی دیگری که تو اون جا توضیح دادم در مورد خشک کردن بستر، تمیز کردن بستر و مسیرها و راهروهای شیردوشی، ضد عفونی لاینرها، ضد عفونی دست شیردوش، استفاده از تیتگارد و مسائل دیگه که کاملا توضیح دادم توی جلسات قبلی، تکرار مکررات نمی کنم. با امید خدا در مورد کنترل، پیشگیری و درمان تو آخرین جلسه صرف تا صد بیماری‌های برنپستان کاملا توضیح خواهم داد. حتی ممکنه اگر لازم بود در اون جلسه، بعد از اون جلسه یک لایوی رو خواهم گذاشت که مستقیم دوستان اگر دوست داشتن سوالات و ست پرسش پاسخی باشه و اونجا در خدمت شما خواهم بود. امیدوارم مفید باشه، برای دوستاتون ارسال کنید، لایک کنید، در خدمت شما خواهیم بود. موفق باشید.